یگان کس از جاش نجنبد وگرنه دختر رو میپرانم. خواهش میکنم مرا از دست این دیوانه نجات ده. دمت رو گیر، یا با من میروی یا تو رو در اینجا میکشم. گوش کن برادر، آرام باش. اینجا مسئله عائلوی است. میدانم به خوبی این را حل میکنیم. این با سیلا نمیشود. این کارو نکن وگرنه تو رو میپرانی. کمیسر شما اینجا چیکار کرده ایستاده؟ چیکار کنم؟ وای آدم دیوانه بود است. بیدار شو. این توکمچه رو زیر نکرده سیلا نمیپرونه. کدام توکمچه؟ نه مرا به حالم میپرانم. کارا نکن. به خدا صدایش را شنیدم. اکای محمد تیر در قاشم شکیده گذاشت. زود او را بپران. دیوانه است، دیوانه. چیکار میکنند؟ این آدم دختر رو میپراند. بیا یگون کار کنه. چیکار کنیم؟ از برای خدا بگو چیکار کنیم؟ یگید پسرم چی نقشه داری؟ کدام نقشه؟ چی نقشه؟ چی ها میگوید شما؟ تو چی ها گفته ایستاده؟ یعنی گفتنی هستم که سردار یک نقشه دارم، اما حاضر آن را فهمانیده سری شما را گرنگ نکنم. این خیل باشد بسیار خوب. در حال عمل کن، وقتی زیاد نداریم. باید کاری کنم. سردار شما گویم شوید. علی رفتیم. با شما یک دیگر فهمی کردن نمیخواهم. تنها خواهرم را گرفته از اینجا میروم. چی کار میکنه؟ شد تمام. تصمیمات را کشا زودتر. کشا میگویم کشا. بی عقلانه نگاه نکن. زود باش. عالی پوستی مار بود است نمیکند. این تسمه را بالای بند میگذاری، این خیل میداری، بعد خود را میپرتایی. وای با بالای آدمی سلاح دار میزنی. پیش طرف. زود باش شیر بچه من. تو این کارو میتوانی. زود باش. نقشه شما همین از گفتنیه که من بپرم از این. نه چی من بپرم؟ از قد و بست خود شرم کنی. یک بچه کلان عیب است. ای برادر است برای خدا مرا بفهم. پریدن باشد میپرم، اما من جراحی دارم. تو میپری. زود باش. اینجا بسیار بلند است. من از اینجا پریدن نمیتوانم. من نمیگویم که تو خودت رو پرتا. این سو گذر تماشا کن، نگاه کن. این خیل میداری، مستحکم بین تناب میدی و بالا برآمده. یا خدایا! این قدر کمیسری بی مهارت در اینجا چی میکابد میدونید؟ میگویم در اصل من کمیسر نیستم. پلیسم؟ هرگز نیستم. نامم یونس چکمک. سببی در اینجا بودنم یعنی بجای برادری دوگانی کم یگید چکمک که 10 دقیقه پیش از او تولد شده بودم به نمایش آمدم. کمیسر اوست. من باشم اکتیارم. از من خواهش کرد که چند ساعت وظیفه او را اجرا کنم. چرا؟ تماشا کنید. حاضر همش را پور خودتان میبینید. بال رنجید آخیران به دختر در کجا ہے؟ ایک گمشوه ہے. حاضر گمشوین تو ہے نشانه ہے. تیرے زندگی میرے دست ہے عینی زمانه ہے. اگر تو ہے منه پرانه ہے. دختر ہے نمیاوی ہے. اب که منه ضرورت ہے. تو اینجا چی کاره؟ نواره جزیره. شما مرا گفتید کار کردم؟ انا این من یعنی در بالیوود اکتاری میکنم همراه شاهرخ خان. از روز اول کارهایم نابرار بود و همیشه نابراری ها بالای هم می آمدن. نه یعنی من طرف قفای نوار خالی نماند. نواره نوار پسه. قفای نوار خالی نماند. در کجا بودی همین؟ در حاجتخانه بودم. بازی وقتی حاجتخانه روی است بکن. لفظ آنها را نمیفهمم. ایستو ترجمه کن آخیر. ابکی رفیق در نواره چی کاره؟ صحنه جزیره. چرا به درون این نوار در اومدی میپرسد؟ نمیدونم. فهمیده ایستاده بودم. جای خالگی نوار را پر کرده ایستاده بودم. میگویم نمیفهم. خفای نواره پوره. نواره خش تباره ابکی همه. اگه از نوار سر کرده تو خش و تبارت رو همش رو میگوید که آخر ترجمه کرده نمیشود. تو هم لطف کردی حمید. میگویم ما در این مسافرت همدیگر را کمک کنیم. گم شوه از اینجا. نگوید که لباسی او را کشیده از اینجا دفعش کنید. 1 دقیقه کار کردن ہے. شما مرا نادرست فهمیدید. در گالیوود به من 2 چیز را آموختند. هالیوود ہے 2 چیز ہے. من ہے فهماندن ہے. یکم در رویت روشنی را حس کن. اول ہے روشنایی ہے. چهره ہے حس کرا. دوم پس این نوار را پر کن. دوم ہے عقیب ہے. نوار ہے خالی نماند ہے. اره اوکی دوستم. اوکی. گم شوه. فهمه. یه دستت را گیر از من گم شو. کار میکنید که سنکرا هم با زمین پرتو. شما انسان هستید نیستید؟ من به این هم خودم رفتنی بودم از اینجا. مرا گوش کن. هی دختر هی نگوی. هی کجا ها تو را میپرنم. هی بم گوش کن. من در هالیوود خودی جانی دیپ را دوبلیاری میکردم. میفهمی؟
چه شد باور نمیکنی؟ یک ریشه گیرد گذارم، عینک مونم، رخسارهایم رانه خیل کنم. انا به تو جانی دی ببین با برید پیت بر صورت دارم. این رج کپورها باشند مرا نمیتوانی میگویند. منه هی کارتانه هی. آروم شو. از برای اینها نفوذت رو پس نکن. چه نفوذ حمید؟ من اینجا برای آن آمدم که به آنها فیلمگیری را نشان دهم. حاضر پدران در آمده، کارگردان را از گریبانش داشته از این دیوار به آن دیوار میزنم، بیران میکنم همش را. قسم به دین و ایمانم. آروم شو. تمام. انا این باشد یگید، یعنی دوگانی که من در امنیت استانبول یکی از پلیس های با تجربه است. یکی رفت و یگان کاری ناروا کردید، به شما توصیه میدیم که از او دور باشید. حالا من به خوبی از تو پرسیده ایستادم، تو هم با آدابانه جواب ده. دختر در کجاست؟ نمیدونم اکا، خدا زند که من نمیدونم اکا. این چیست؟ SMS های 2 ماه پیشینه در تلفن است. یک بار وقت خوشی کردیم، 1-2 مشتریش افتم من اکا. 1-2 بار وقت خوشی کردی همین خیل؟ کمیسر یگید در کجا؟ در اون در آمدند؟ بله کمیسر یگید در داخل است. آدم رو پرس و پوز دارد. یگید در رو کشو، این خیل نمی شود. آدم رو باید به امنیت بریم. یگید زود در رو کشو. کاری میون روی فاحشگی کاری ساده نیست، فهمیدید؟ اگر این خیل میشد پلیسی اخلاقی چاره میدید، ولی در مقابل اکنون من هستم. سرت در بلا است. یگید تو چیکار کرده ایستاده ای؟ جنایت کرده ایستاده ای. یگید بیای خیل میکنیم. شما مرا رها کنید، من دختر رو با شما یافتم میارم. اگر نارم مرا کشید اکا. یعنی دختر رو به نزدم میاری گفتم؟ بله اکا، من کوشش کرده و رو پیدا کردم میارم. خدا زند من رو پیدا کردن نزد شما میارم اکا. ولی من قانع نشدم. ایستید اکا، شما چیکار میکنید؟ من از 3 چیز نفرت دارم: کارتوشکای آب پس، سیگنالی ماشین و شوخی های میستی تو بر اینها. دستت را ده اینجا بیا. اکا ایستید، شما چیکار میکنید؟ نکنید دستم رو میبرد اکا. من بیماری روحی هستم، دیوانه. در رو کشو، کافی سرمون رو در بالا نمون. در رو کشو، در رو شکنید. کمیسرم علی تکرار نمیکنم، شکنید به شما گفتم. آهسته. در جهانگیر مرکزی یا دختر را پنهان کردن. علی گروه را خبر ده میرویم. کجا میرویم؟ از برای خدا با کجا میرویم؟ آدم رو از زدن زیاد معیوب کرده ای. نه اجازت نامه از پروکراتور داریم، نه اجازت نامه کافت و کاپ داریم. میفهمی؟ نباشد تا رسیدن ما اجازت نامه کافت و کاپ را روان کنند. سفسطه نگوی، چخل از پسمون اجازت نامه را روان میکنند. ولی کار از کار گذشته است میخه. ببین اگر دختر را در وقتش نیابیم، اجازت نامه را چارکنجه کرده در دیوار خانه‌ات میآویزیم. یگید ما پلیس هستیم، سوپرمن نیستیم. به خواست خودمون کار کرده به اینجا و آنجا در اومدن حق نداریم. بله درست هستیم، ولی حق نداریم. بیا تو ندارم، من میدرایم. همه ای وظیفه برداشتی من. تو با این آدم در امنیت بازی کرده شین. تو بسیار میدونی، حالا پشیمان میشوی. میلش کافت و کاف شروع شود، بعد من تو رو میبینم. Neredesin birader tepeme çökmeden çok acayip tipler ipler inceldi iyice neredesin birader از نوارگیری فیلم هم بیرونمون کردن، گروش نشدی. بیا در این بودخانه بی پول خوراک میدیم، در آمده میخوریم. درست گفتی اکا. چی؟ در جای استه. چی پس این دختر چی میگوید؟ اکا مرا کردگی همین است میگوید. چی؟ کردگی؟ تو چی ها میگویی همین؟ نمیدونم اکا. تو هی یونوس، تو یا نه میره حامله هی. اکا دختر 2 ماه حامله بوده است. پدر کودک تو بوده ای. اینها همین خیل میگویند. چی؟ پدر کدام کودک؟ حادثه این خیل نبود. یا این دختر در فیلم رقاصه بود، یعنی این خیل نمیشود. کودک رو از کدام میکرده باشید رو از اون بپرس. که هی نره ناموس هی. پلیز میستر اینجا نفهمی هی. من فهمیده هی. نو فازر، نو یونوس. من دختره حامله دار نه. من زنهای ترکیه. این دیگه دوست نه. آیا مرا فهمیده؟
Do you understand me? ака акнун ин масъалаи номусист мегӯям ё духтарро мегирӣ ё туро мекушем мегӯям. дӯстам кадом аст номусӣ? омада маро инҷо ёфтед. гӯш кунед ҷанобон, гӯш кунед. шартҳое ки шумо пешниҳод кардед қабул карданаш ғайриимкон аст. агар поён туф кунӣ ришт, боло туф кунӣ буруд мегӯянд. ака агар духтарро нагирӣ инҳо моро мекушад. илтимос розӣ шав охир. ман духтари гоҳпарастро намегирам. Ramadasa Sa se sohank Ramadasa Sa se sohank аслия, али, биё мо аз ин тараф меравем. гурӯҳ аз қафо биравад. бародар ба куҷо меравед? инҷо мамнӯъ аст. ибодат карда истодаам. мо ҳам дар омада ибодат кунем. гурехта истодаст. давед. наҷунбед, полис, таслим шавед, духтарро раҳо кунед. али, ҳамин дарро маҳкам мекардӣ, намемурдӣ. комиссарам, охир шумо як намуд даромадед ки аслия, инро парон. комиссарам, ӯ мегурезад. ёги аз ман аст. нагурез инҷо, бия биномус. رویتان سیاه وقتی نشستنتان را یافتید. چخیل تلفنش خاموش است. پس با تلفن خونه‌اش زنگ بزن. یا اینکه از تلفن کسی دیگر زنگ بزن. پلیس از کفایم پس میگویم با تو. آن شناسنامه برای من مهم است. بین من اگر سوزم همه را میسوزانم. انا همین خیلی بگو با او تمام. یاگی تو چی ها میگویی؟ اما فلسفت را پسندیدم. تو نسوزی، من نسوزم، اون نسوزد. همین که کودک شیرین.
تو آدم بیگناه رو داشته ای برادر. نیه؟ بگذارم اکا من یوگی پوگی نیستم. بیا من باز حاضر پرسیدنی بودم که تو با یاگی یگان خیش و تباری داری یا نه؟ خیس بچه حالا صبر کن، راه گرد احمق، گپت رو در امنیت میفهمم. ایست یک دیگر فهمی میکنه موزه. با تو پولی زیاد میدهم، پولی در طول حیاتت کار کرده رو میدهم. میشود رهایم کنه؟ تو چی میگویی دیوانه؟ پول تکلیف کردی گفته دلت وزین تر میشود. راه گرد، به امنیت رفته جستجو میکنیم. راه گرد کار، راه گرد. مرده است کمیسر. لعنتی. الو من گریختم، پسی سر کردم همه شد. مسئله خانداری هم پشتی سر شد برادر. اکا تو باید اویلدار شوی. تو اینکه ما رو از دست ندی. مرا سر ده بدرو. شبهت داره اکا بیما نکگویت را. خدایا توبه. پسرم تو آخر چی خیلی آدم هستی ها؟ ما برای از دست آنها خلاصی یافتن چی کارهایی میکنیم؟ تو باشی آمده باز با آنها میچسبی ها؟ چی کار کنم اکا؟ حساب یک دختر رو نرفتیم. حسابش رو نرفتیم نگو. کلمه جمع استفاده کرده مرا عصبی نکن. راج کپور آیسته پلا آماده شدیگده کرتنه. اکا میگوید که این لباس ها رو بپوش. 2 ساعت پس تویتون میشود نصیب کند. میخواندد پاس. خدایا با من صبر بدی. برای ترجمه کردن تشکر جناب حمید. خیلی خوب ترجمه کردی. با توی من هم مرحمت کن. همین جوره شکی میشود اکا. İplerin geldi iyice, neredesin birader? شینید آدم را کی کشت معاین کردید؟ камераҳои назораті رو تدقیق دارند. اگر یگان چیز پیدا شود خبر میدیم. احوال دختر چگونه است؟ بیاناتش را گرفتید؟ با او مورفین داده بودند. زیر نظارت است. با خدایت بیاناتش را میگیریم. این خیلی باشد چرا مرا جیغ زدید؟ بسیار مهم است گفتید. سردارم آدمی مرده یوگی کمیل دیسکوی زیاد از جزدانش برآمد. فکر کردیم دیدن میخواهید. تمام شد بگذار ببینیم. درا سردارم ببخشید ماشین هست کار. بیا محمد جان گذرشین. دیر نکرده ای. به این هم نو شروع کردیم. چی گپ است؟ مثل کودکان مکتوب کردن که مجلس است بیا گفتن. بخیر است؟ اکا از یک گوشه حجت گفتیم داریم که ریشش رو کندیم. خودت حالا تماشا میکنی. این حریف کی است؟ صالح سروری. این همان ثروتمند مشهور است. تمام خاموشش کن. به این هم همین قدرش بس است. عاقبتش معلوم است که چی می شود. خب کنی بگویید این به یاگی گفتگی شما چی رابطه دارد؟ نمیدونیم سردار. اگر کمیسری گیت عجله کرده همه رو برباد نمیداد شاید این رو میآموختیم. تو دعا کن که همه رو من برباد دادم وگرنه الحال در جنازه دخترک بودیم. سردار من این رو یک کار ساده شانتاژ نمیشمارم. و فکری من یک گروهی مستحکمند آنها. من هم انتظاری اون بودم که کی موضوع رو سیاه میکنیم. کارو بار نداریم. در یک شهر افسانوی مشهور شده رفتیم. افسانه خانم اصلیه؟ آدمی که در گمرک دستگیر کردیم چی؟ زنی مودرازی که درباره دسته سیاه گپ زد چی؟ یا جسد کودکانی که در تخانه بیمارخانه پیدا کردیم چی؟ با من نگویید که گروهی دستی سیاه موجود نیست. با خدا که تا یک دلیل پیدا نشود مرا نیز هیچ کس باور کناننده نمیتواند. شد بس است آخر. در نزد من بحث و مناظره نکنید. به من نگاه کن. تو هم هرچی رو نقل کرده پرکرار رو بالای سرمان میاری. سردارم دیسک رو چیکار میکنیم؟ به من دهان رو
صدایش را کاری نکنید. من بعد از گپ زدن با جاهای لازمه شما را میگویم که چیکار کنید. اوه فکر کردم که هیچ نمیبرید. سنم دخترم خوش آمدی. خوش باشید پدر. خوش آمدی سنم. سلام پدر، من امروز کمیسارتان رو با خودم میبرم زیرا او از نامزدش یک خوراک نصف روزی قصد است. ما امروز برای یک کاری مهمی جمع شدیم. یکم وقتی دیگر رویم. چی برای خوراکخوری؟ اما عشقم این کارهای مهمی تو هیچ تمام شوی ندارن. پدر بخشش، شما یک داماد سیر کار دارید و علاجش نیست. شما امروز همشو به ذمه میگیرید، من یکیت رو با خودم میبرم. میلش پدر. رفتیم جانم. رفتیم. ریشمم حاضر است از قنادی فرانسوی. جانم تو تقسیم کن. و این چنین بعد از درست نمایش دارم برای همه شما جای نشست جدا میکنم. شما را انتظارم خیر. چیکاری؟ گوش کن. در اصل من نمایش رو با این لباس آغاز کرده میخوام، اما کمی برهنه است. تو چی میگوی؟ نه. ها انا بین، من این پوشنه رو معقول کردم. چه خیر؟ کبود یا سفید؟ به خدا من چیزی گویم دروغ میشود. من این کارها رو نمیفهمم. تو خوبتر میفهمی. یگیت جانم تو خوب هستی؟ خاموشی فکرهایت پریشان است. یگون کاری بد شده است مگر؟ نه جانم چیزی نیست. سرم در جایش نیست. از حسابی عملیات صبح گذشته کمتر پس به خود میاد. همش خوب میشود. باشد جانم. عصبهای تو رو خراب نکن. هیچ کم نی. انشالله که همش خوب میشود. باور دارم. تو چی کار میکنی؟ شما مردا همتون یک خیل هستید. اگر یک دختری موی سرش زرد رو ببینید در حال به درونی آب میدروید. تو چی ها گفته ایستاده ای دخترک؟ من هیچ چیز رو نفهمیدم. ای لعنتی. البته که نمیفهمی. تو انا همین خیل حیاتت رو دوام داده رفتن که گویا که چیزی نشده است. حیف به تو. ای چی گپ است خودش؟ چیزی گفت و رفت. چی گپ است؟ یکی تو این دختر چرا میشناسی؟ من او رو از کجا میشناسم؟ خدایا لباسهایم رو ترک. من موی سرم رو رنگ نکردم. طبیعی است. بله عزیزم، موی خودم طبیعتا زرد است. امینه این توی دخترم؟ بله منم دیدی جان. امینه تو در کجا بودی؟ من به تو پیاز گرفته بیار گفته بودم. خوراک آماده میکنم. در بالای 10 ساعت هاست انتظار پیاز هستم. پیاز؟ وای چی؟ در مغازه پیاز تمام شده است. بعد من به دیگر جا رفتم. بعد در اونجاها هم پیاز پسیده بود است. نمیفهمم. در کشور ما یک پیاز ساز هم نمانده است. راست میگویی چوپانی دروغگو. راست میگویی. ولی نوبت داری مغازه پیاز آورد. میدونی انا بین پسیدگی هم نیست. خودی حاضر به من میگویی اینقدر وقت زیاد در کجا بودی؟ اوف، اون نوبت داری مغازه رو من دوست نمیدارم. دایما مزد میخواهد. به من نیست گفت. خودش آورد. دروغگو. شد بیبی جان. با دخترها بازی کردیم. مثل پلیس ها همه چیز رو میپرسی. مگر من هنوز هم کودکم بازی کرده میخوام آخر. نگوریز میگویم به تو. امینه به چشمانم نگاه کن و راستش را بگو. باز به پیش همون آدم رفتی ها؟ آدم گفته نایستدای. پدری من است. مرا آنقدر شکنجه داده باشد همه رو دوست میدارم. نمیفهمید مگر گپ زدی با او؟ چیزی گفت دخترم؟
کاش پدرم نمی بودی تو. ای کاش مادرم نگار کس رو دوست می داشت. هی مونکا طرف دیگرش رو هم نگاه کن، لباس ها در تنت گنده زیبیده است. شو دکا خاموش. ای حمید موی سری جنگیله تو به مغز سرت در آمد مگر؟ با تو چی شده؟ دیوانه شده ای مگر؟ الو بگیرین را با هندی چیزی میگوید گگری گوگوری حاضر؟ اره ابکتی هی؟ اگر شما پیتزا فرمایش داده بودید؟ میگوید که از فیرمای پیتزا هستیم، 17 دونه پیتزا فرمایش داده بودید. بله فرمایش دادیم 17 تانه. به آنها بگو که اگر داشته باشن 100 تا زیادتر بیارن، من توی دارم. خاموش کن تلفن را. کنی بینم این را. بله کمیسر کالومبو. شاید شناسهایش در سفارت هست، ما را نجات میدهند. بپارو ببین کورتت رو ایفلوس کرد. از تو چی میخواهد؟ چی میدونم عزیزم، به فکرم این کودک مرا به کسی مانند کرد. خوب شد که از اینجا لباسی نو خریدم. یکی تلفن از زنگ میزند. کی است؟ جانی دیب گفتنی انسان حیاتم. خنده آور. جواب نمیدهی؟ نه جواب نمیدهم. یک نفر اینا در کاری است. میرویم. İplerin geldi iyice neredesin birader. ای برادر اقلا یک بار جواب ده به تلفنم. نه من نمیدونم این چه خیلی مشغولی کار باشد، نمیفهمم. شهر بچه آماده ہے؟ ای جناب میستر لطفا توی نیست، یونس نیست. دختر خانمی من در استانبول است، نامش یلدوز تلبه. اوه یلدوز در حقیقت عروسی تو است؟ از راستی در ایرپورت استانبول منتظری من است. تو دیوانه چی؟ از دست این گریختن میخواهم من. برادر آخر دستم رو سرده دستم رو. دختر کنم چیه؟ ایشوری رای. این مرده به شوهر قبوله؟ البته که ها. بچه مثل تخم رو یافته، دیگر چی میگویی؟ ها ده برکنم بتایه؟ چی؟ نامت رو میپرسد اکر. نگو لازم نیست، نام ندارم. یونس این خانم بزنی قبول کرده ہے؟ اکا میپرسد که این دختر رو بزنی قبول میکنی؟ یعنی سیب خوردن میخواد میپرسد. آدم این سوال رو در حال جواب گفتن نمیتواند آخر. برای من یک و یک باره شد آخر، چون که خانه‌دارشوی هم یکی از مسائل های مهم است. در حال به جای جواب دادن فکر کردن با یک دیگر شناس شویم، بعدم خانه‌دار شویم میگویم آخر. بله من از هیجان زیاد سوال کردتون را فراموش کردم. شما یک بار دیگر پرسید، من بله میگویم. من هی برادر که قبوله هی کنی گل هی در گردن هی کشاله. ایرا این شدی برپانه هی. اینها کیستن؟ داماد صغیره هی، جاسوس هی. آنها چی میگویم؟ جاسوس؟ میگوید که جاسوس هستی؟ چی گپ شد؟ پروا نکن که با اینها من خبر دادم. گفتم که جاسوسی میکند اینجا، دپارتاسیا میکنن تو رو، از اویلا دورشوی خلاصه هی. 100 سال زنده باش حمید، تنها یک همین جاسوسی هم نمیرسید. تو چی ها میگویی؟ چی دونم که اگر دیگر چیز میگفتم ممکن که شما رو با دور میآویختند، بعد من عذاب وجدان میکشیدم. چی کنیم دیگر؟ بندید گیرید مرا، من جاسوسم، برید مرا. کنید از گیره هی.
خیر عزیزم، خیر نباشد عزیزم، خیر. مرا اینقدر دوست داشتنش رو هیچ تصور کردن نمیتوانم. جانی دپ. کاش تو را ترک نمی کردم. کاش جدا شویت را مانع می شدم. بعدا شاید این خیل نمی شد. نمیدانم. شاید محافظت کردن نتوانستم تو را. فربه شده ای. تو را در این حال دیدن معلوم است فکرهایت در دیگر طرف هستند. بله همین خیلی است. چی شد باز همان مسئله فحشیگری مگر؟ نه، این بار یک نفر را جستجو دارم. پوستش سفید، قدش 180 سانتی متر، در پشت گردنش این خیل موری مار تصویر کردگی. کنی از بچه هایت بپرس، شاید میدونم. خودم نمیدونم، اما از بچه ها میپرسم. من انتظار میشوم. اکای شوکت تو را پرسید، میخواهد برینگ برایی. مرا میخواهد؟ حالا هم از این کارهایش نمانده است. اکای شوکت به تو احتیاج دارد. ما را به خاطر روزهای خوبی گذشته فراموش نکند گفت.
چیکار میکنی؟ نادرست آدم را انتخاب کردی. من کمیسری گید، اینجا هر چقدر دزد است، در کجا چه زندگی میکنن من همش را میدانم. بیمونینگا پارو، تو قاتل اسرار رو یافتن نمیخواهی؟ اسرا، تو از کجا میدانی؟ میدونم. آن مردی در پشت گردنش مهردار یاگی را کشت. نامش پیکاس، آدم یکمی دستی سیاه است. شام ساعت 9 در لبی بحری حرم در یک دودو گرفت میشود. لبی بحری حرم شام ساعت 9. تنها برو، با بچه های امنیت خبر نده. چرا تو را باور کنم؟ شاید مرا بدام افتانی. پروا نکن، آن آدم نیستم. اگر میخواستم خودی حاضر میتوانستم تو رو برونم. فراموش نکن، پگاه ساعت 9. نمایش؟ پگاه نمی شود. پگاه شام نمایش است نمی شود. تو کی هستی؟ نرگسیم برادر. بخیر است برادر؟ از کدام طرف ها؟ از هندوستان آمدم برادر. به سرمان حادث های ناخوش بسیاری آمد. لباس هایت بسیار زیباست. این به مثل لباس های سنتی هاشون است. نه برادر، این لباس تویانه است. تو راه را نگاه کن، زود باش، نگاه کن. اکا بخشش، یک سوال دیگر پرسم. میگویند در هندوستان همه گو پرست است، این درست است؟ تو هم یگان بار گو رو پرستیدی؟ در طرف راست است. از کجا؟ سال 2017 است، حالا هم شوخی میکنند. کشور در این قدر وقت نخواد تغییر نیافته باشد. بله، گاوها تو را میپرستند. انتظار تو هستند. ای خدای من. اینی بازی نشد بسنجیم. ایستا. خدایا این مملکت هیچ تغییر نیافته. سلام علیکم. برادر کار. دعوت. برادرم در کجا بود؟ این طرف بود. نه در اینجا. چه خیلی افتم ها؟ آفرین جنابیگی. حاضر میبینیم چرا با تلفن جواب نمیداده. سورپریز را انا این خیلی سلام دیگه چکمه. خدایت الله چرا دران نمیکشه؟ وای وای وای، یگید کمیسر بخیر باشد. کمیسر یگید؟ بله کمیسر یگید. ایچ خیلی لباسه کمیسر خنداور به خدا. این لباس یک گروه هندوها رو ضبط کردیم، از این خاطر پوشیدیم، رول بازی کردیم، برای همین پوشیدیم. میزی بدن؟ توقع میخوری ها؟ شما در این خیلی عملیات ها هم اشتراک میکنید کمیسر؟ من کلید خانه هم رو افتاندم، هرچی نباشد در وقت عملیات. آیا در این اطراف کلیدساز پلیدساز باشد؟ چه خیلی کلیدساز کمیسر؟ من خودم میکشایم. چه خیلی؟ من یک کلید داده بودید که خودتون دادید، فراموش کردید. اینه ها؟ فراموش کردید. من خودم میکشایم، بخدا با این لباسات رنگ هم میتخ بچنی رفتیم. فردا شب یک کار بسیار مهمی دارم میگویی. آن کار مهمی میگفتگیت چی بوده؟ سردارم گفتنش دشوار است، باور کنید، وگر نمیگفتم. برای همین میگویم شما به سنم گویید خوبتر میشد، چون که وی گپی شما را خوبتر میفهمد. چرا من میگفته بودم او تو خودت بگو. آن دختر مرا میپراند مگر او را نمیشناسی؟ اگر به نمایش نایی سنم قیامت را برپا میکند. اگر این مسئله مهم نمی بود شما را تشویش نمیدادم. میدانید که مرا بسیار مهم است. مرا گوش کن، با یگان بلا دست زدنی. سنم نفهمد گفته یگان کار نادرست کرده ایستادی مگر؟ نه سردار، موضوع را از کجا به کجا بردی؟ چیزی مهمی نیست، گپی گفتنی هم نیست. من گفتن نمیتوانم. خودت میدانی که سنم به این نمایش چقدر تیاری دید.
و باز در این نمایش آدمی از همه مهم خودت هستی. تو میدانی او همان دختر. خب این خیر که باشد من خودم میفهمونم. با اجازت شما من رفتم. مایلش برای کار. این را بینید؟ به من میگوید که تو بگو. رفته خودت بگو. بهار جان، این کمربندهای شب پوشک کجا شدن؟ لطفاً اینها رو دقت بدهید. شد؟ مایلش خانم سنم. مایلش کنی ببینم. نه آنها نیستن. آنها از پشت حیوان بودن. آنها رو بیارید. مایلش حاضر میآورم. دخترها زودتر باشید. کمی بعد یگیت هم میآید. این نمایش برای من بسیار مهم است. خدا رفته با او بگو میگوید. اگر من گفتم میتونستم میگفتم، نزد تو نمی اومدم. اوف، این چه کار و بارستگیت. اوف. چی گپ است؟ خودش چی گپ باشد؟ تو که هستی؟ ای برادر نپران، تو چیکار میکنی؟ کمیسر کالومبو، تبریک میکنم، جنایت کردم. چه خزوره؟ تو با تلفن جواب نمیدی، من باشم انا همین خیلی سورپریز میکنم. سلام برادر، یادت کردم برادر. شد تمام یونس. چه خیلی سورپریز خوبه؟ چه خیلی به خانه دارم. دربان کلاکدو. یگید کمیسر مرا دید و آب شده رفت. در دو دقیقه او را فریب کردم، کلیتش را گرفتم و به خانه در آمدم. تو در هندوستان نبودی مگر؟ ای بیمان همان هندوستان را. از این پس در برت هستم برادر، دیگر یک جاییم. میدونی آخری نقشه که بازی کردم پلیس بود. نقش کلان هم نبود، خرد بود. من به خاطر دیگر کس رفتم. تو مرا میدونی که برادر، این هندوها به این هم یک ملت عجایب، چی گفتنشون رو نمیفهمی. اگر گفته عجایب گپ میزنن. عقیده هایشون از دیگر است. باز گاو رو سجده میکنن. عجایبند آنها. حیوان ها رو با هم دیگر خاندار میکنن. همین هم گپ شد مگر؟ ولی امریکا تماما دیگر است. گالیوود تماما دیگر است. اکتورها رو میپرستن. وقتی که برید پیت از ماشین میفراید، تمامی دخترها در گیردش جمع شده او را طواف میکنن. فکر میکنی که او تنها برای سینما آفریده شده است. اما چک نوریس تماما دیگر است. یک روز در راه رفته ایستاده بودم که از پیشم آلپاچینو برآمد. او به من سلام داد. ای بچه، آلپاچینو را دیدم. آلپاچینو را نیز دیدی؟ از سحر اینجا تو چی نخل داری؟ لیمون کشور دیگر است. در امریکا چنین است و چنان است. برید پیت رو میپرستند. تو یک بار اقلا تلفن کرده مرا پرسیدی چی کار میکنی؟ زندگیت چی خیل است؟ زنگ میزنی فقط مشکلی هایت را میگویی. قهوه هم در کجاست؟ به محله سبز چی خیل روم؟ همیشه به من مشکلی هایت را میگویی. تو چی ها میگویی؟ چی ها؟ از خودم گذشتم. مادرم زنک بیمار شد. همیشه در زبانش تو بودی. در بیمارخانه همیشه تو را یاد میکرد. در وقتی در آمد و برآمد در جرایی نامی تو در زبانش بود. روزی جنازهش هم نبودی. حالا باشد آمده به من افسانه نقل میکنی. بخشش برادر، در این موضوع اینقدر احساسی بودنت رو نمیدونستم. یک چیز را فراموش نکن که من اکد میشوم. چه خیل اکد 10 دقیقه پیش تولد شدم، گفته اکد شدی مگر؟ از کارتوشکای آپس نفرت دارم. حتی این رو نیز نمیدانی. رحمت، تشکر. بلا زند. گوش میکنم علی. کمیسر، صاحب کاری که سیدیاش رو دیدیم، صالح سروری. خیر چی شد؟ در جای کارش رو کشتن. مایلش، حاضر من میایم علی.
خیر وضعیت چه خیلی است؟ با دستی راستش خود را پرانده است. در سلاح ایزی دستانش است. در روی میزش مکتوبی دستنویسی خودکشی موجود است. واقعی خودکشی گفتنی یعنی؟ بله کمیسر. این خیلی باشد به خاطری که به اویلش فهمانده نمیتوانست در مسئله دیسکوی سیدی راه آسان را انتخاب کرده است. من باشم آنقدر باوری ندارم. دیروز نوارهایش در دست امنیت افتاد، امروز باشد خبر خودکشیش را شنیدیم. مثل آن که کسی میخواهد ما آن را خودکشی پنداریم. بسیار عجیب است. این را چطور به موضوع دست سیاه پیوست؟ اکی محمد این چه؟ شناسنامه ها بسیار داشته است. هر جا باشد استراحت میرفت است. آدمی ثروتمنده. وای. در فلوریدا خانه برای روز چهارشنبه بلیط های الکترونی برای جانشینش باشد وکالتنامه مانده است. به خدا بسیار خوب. یعنی آدمی که نقشه گریختن را کشیده باشد چرا خودکشی میکرده است؟ از شانتاژ میگریزی و از وجدانت نه. مثال اگر چنین حالت به سر من بیاید خدا نشان ندهد دیگر بر روی زن و فرزندم یار و دوستانم نگاه کردن نمیتوانم. یک لحظه اگر تو خودکشی کنی توبه استغفرالله. شد مثال بگیریم که خودکشی کردی. تنها برای مثال میگویم. با کدام دستت میپرانی؟ ای کمیسرم شما از کی میپرسید؟ مگر نمیشناسید اکی محمد رو؟ اگر با او باشد از من دور باشید میگوید، مردن نمیخواهد. کمیسر اگر من باشم با دستی راستم. یعنی همون دستی که همیشه استفاده میبری. این آدم چپ دست است ولی با دست راستش پراندگی می نماید. با خدا راست میگویی؟ من دیگر سوالی ندارم خانم اصلیه. علی با من بیا. تمامی حجت های این مرد رو از تو میخواهم. ایمیل و ثبت کامیره ها رو نیست. با عائله‌اش تهدید کردند یا نمیخوام بدانم. آنها نباید از این واقعه خبردار شوند. مایلش کمیسر شما پروا نکنید. دویم همه این نوارهای کامیره های شرکت را میخواهم ببینم. ثبت کامیره های بیرون را نیز بیار. میخواهم همه آنها را از نظر گذرانم. جوابمون را از آن نوارها میابیم. این کار را حل کن. اطاعت کمیسرم. Neredesin birader? از جهت نجوم. ای خدا، ای دخترک از من چی میخوایی؟ این باز تویی؟ چی میخوایی از من؟ فهمیدم باید هر روز یک کس رو چیزی بگویی. برای همین مرا کافته یافتی. ولی بخشش من کارم زیادت با تو بودن نمیتونم. یک لحظه با تو صحبت کردن میخواهم ولی در بین راه نی. در یک گنجا نشسته آبی گازناک نوشیده. یک گنجایی براحت و آبی گازناک نوشیدن؟ تو با من چرا گپ زدن میخوایی؟ نفهمیدم. خیر دخترچه، نقل کن که چی میگویی؟ تو را گوش میکنم. امینه دخترچه نه، نامم امینه. میلش باشد خانم امینه. این طور که باشد نقل کردن رو سر کن. من کاری خیلی زیاد دارم. تو یکی چکمک هستی، در بلد استقامت میکنی پلیس هستی. بله درست، من یکی چکمک در بلد استقامت میکنم. پلیسم. خیر چی؟ یعنی من دختری تو هستم ولی تو از این خبر نداری؟ نه من پدری تو هستم. تو دختری من هستی ولی من از این خبر ندارم. همین خیلی؟ بله. با خدا سیناره خوب. اول آمده نغمه کرده بعدن اینجا آمده تو پدری من هستی میگویی. عالی است، بسیار خوب. سیناریا گفتی؟ این سیناریا نیست، این حقیقت است. میلش البته راست میگویی، حقیقت است. این سیناریا نیست. کجاست آن نفرانی که تو رو نزد من آوردن؟ در کجا پنهان شدن؟ راستی کار عالی. از شیرین کاری تو استفاده بوده از من پول گرفتن میخوان. ولی ببین میدچه خوردکه کم.
ما با این سین و سال سیناره های زیاد دیدیم، برای همین هم این کارت نگذشت. میدونستم ببیم گفته بود کسی که مادرت رو سیاهی میکرده نتوانست رو صاحبی میکنه مگر. دخترک عزیزی دلم جورابک، عزیزی دلم زلیخا، آه خدایا پیری. آی جوانی رفت و های دخترم این چی احوال؟ تبم خیر است فهمیدید میسر از من هر چیز رو نپرسید. باز همون آدمه؟ کنی فهمون تو با او گپ زدی یا نه؟ بله همون آدمی گفته اتون هیچ کار کردن نتوانستم. خورسن شدید؟ ای علی، الحال نوارهای کامیراها را نگاه داری. از تو یک کار دیگر را خواهش میکنم، کنی ببین. یک دختره که 8-9 ساله را کنی از نظر گذران. کی است، از کجا است، چی میخواهد، همین را ببین. مایلش علی، زحمت دادم اما در چنین حالتم. مایلش Ama artık daraldım be. Neredesin birader tepeme çökmeden. Çok acayip Yunus برادر سحری نفهمیده دیلت رو شکستم برادر. بیا بیرون رفته خوراک کنیم گپ زنیم. İşlere dolandım sanki hiç dert yokmuş gibi. Battık madem en dibine. Fark etmez mevzu bende. Elimde silah belimde rozet. Tam daldım mevzu içine. Ama daraldım be. Neredesin birader? کجایی برادر ها؟ Çok acayip tipler. İpler inceldi iyice. Neredesin birader? Tepeme çökmeden. مشتری دعوت شونده خاموشه. اینجا همین زبان هندی نمی‌رسیدم. یکی کمیسار اون کودک نام کروسار کرده است. نافهمیده گلی سفید نیست گفته گلی سرخ داده است. گلی سفید؟ یکی از گل‌های دوزداشته مادرم از گفته ای. شنیدم درها رفته از انبار آوردم. این را همچون هدیه قبول کن. مایلش البته که قبول میکنم. خیر برادر، تشکر کمیسار. مادر جان از گلی دوست داشته‌ات نیافتم. گلی سرخ خرید آوردم. بخششی زیاد مادر. بگیر، در انبار گل فروشی بوده است. گل ها را نیست تو آوردی ها؟ از عهده همین هم نبرآمدم. بخشش که سحر با تو کمی دغلانه گپ زدن. سخنهایی که باید نمی گفتم از دهانم برآمد. یک بار دیگر بخشش میپرسم. هیچ گپ نه برادر، تو نباید بخشش پرسی، چون که حقیقت را گفتی. من همین خیلم نابکارم، یعنی چنان رفتار میکنم که گویا هیچ گپ نشده است، گویا چیزی رخ نداده است. وقتی که تو به من زنگ زده گفتی که مادرم را برای جراحی کردن می‌دارند، پولی اجاره را نداده بودن، مرا پیش کردن. 6 ماه در کوچه ماندم، در ایستگاه ها خواب میکردم، در نزد طرف خانه ها می ایستادم با امید کسی براید و پس مانده خوراکش باشد نصیب ما گردد. بی خانه و در 5 درهم هم نداشتم. به تو زنگ زده پول روان کن یا چیپتم را بخر گفتن نتوانستم. این حالتهایم را به تو گفتن نتوانستم، چون که برادر از تو شرم میکردم. راهم را گم کردم برادر. آدم خوب نشدم، نه برای مادرم پسر خوب و نه برای تو برادر خوب. مرا ببخشید. به کجا می روی؟
بیا به هیچ کجا نمیروی. 10 دقیقه پیش تولد شده باشی هم برایم اوکی. یعنی چه خیر؟ رهایم نمیکنی؟ نه، رهایت نمیکنم. هم رحمتی مادرم نیز نمیخواست که ما جدا باشیم. حالا این خیل بگوی قلمفورهای خاله نزاکت را تو دزدیده میخوردی. بله من نفهمیدم که قلمفورهای خاله نزاکت را من میخوردم. شطر را باشد تو به جای من میخوردی. مانند که هستیم به جای یکدیگر در آمده مردم را مسخره میکردی. بله به جای یکدیگر بازی میکردیم. هیچ کس فرق نمیکرد. من این طرفش رو فکر نمیکردم. چه خیل به سر من نامده؟ ها تو چی ها میگویی خود به خود؟ مرا ترسانده ایستاده ای. چیزی نیست. فردا تو را میفهمم. یک دقیقه برادر، کنی فهمان به من چی گپ است؟ از برای خدا این خودش چی گپ است؟ اگر 40 سال فکر میکردم با نمایش لباس ها رفتن هیچ به یادم نمیومد. بین هم به یادت نمیآید علی. یعنی چی رابطه دارد تمام شعبه رو به نمایش لباس ها دعوت کردن؟ در نزد سردار عدنان عیب می شود اگر نروم. از یک طرف علیه بسیار خواهش دارد که روم. اکی محمد شما هم به این نمایش میروید آخر؟ اکی محمد ها چیزی گفتی؟ به نمایش میایی میپرسد یا نه؟ نمایش؟ بله البته باید رویم. عیب میشود اگر نرویم. خانم سنم میرنجد. ببینید برای وارد شدن با اونجا پول نمیدیم. همین خیل نه؟ خودم هم دعوت شدگی هستیم. نه کچ خیل پول. بله چرا پول دیم؟ به این هم نمایش صرفم نرویم. یعنی بیهوده پول دادن چی لازم؟ به پول باشد میرویم. فکر نکن که تو را ندیدم. از این به بعد هر وقتی هر کاری هر چیزی که میخواهی بکن. هر کجایی که میخواهی میتوانی روی. وای بیبی من از شما میخوام یک چیز را پرسم. با شما من مناسبتی دخلو نکردم. کمی عذر میخواهم. شما حق هستید. من دیگر از پس اون آدم نمیروم. قول میدهی؟ باور کنم؟ قربانی تو شوم دخترکی من در اصل کلا جنبانی های تو را دست میدارم. ای خوراکم سخت به خدا که سخت خوراک. لباسایی که میپوشم معقولم است. لباسایی که نمیپوشم معنی معقول نشدن رو ندارد. من شما رو میپوشنم پروا نکنید. شما از من هیچ راهی ندارید پدر جون. ای برادر تو خودت میدانی چی ها میگویی؟ با جای تو گذاشته؟ باز نقش پلیس رو میبازم؟ هرگز این خیل نمیشه. با تو به عملیات رو نمیگویم. به نمایش لباس ها رفته اشتراک میکنی تمام. تو چی ها میگویی؟ فکر میکنی که کاری ساده است؟ اگر فهمند که من تو نیستم غیر از این من کسی را نمیشناسم در اینجا شخص شده میمونم. ای بچه من همه اینها را با تو شناس میکنم. پروا نکن. برادر داشتنم را میدانند ولی دوگانیک بودنم را نمیدانند. وای از من آنقدر شرم میکردی که به کسی نمیگفتی برادری دوگانیک داری. تبریک میکنم تو را. رحمت گپ را زیاد نکن یونس. آن وقتا بینمون نافهمی ها بود. برای همین هیچ کس را نگفتم. خیر به من چی؟ نمایش کی است؟ چرا اینقدر برای تو مهم است؟ نمایش کی است؟ نامش سنم. نامزدم میشود. فهمیدی؟ چی؟ تو نامزد داری؟
دختر چیل است؟ زیبا است؟ برای آیله ما ارزنده است. دختری سردار شعبه امان است، فهمم؟ یعنی اگر من به این نمایشنامه نروم هم دخترش هم خودش مرا میکشند. وای وای، این را ببینه، دختری سردار شعبه شان را میگرفتن. گوش کن، به جای من به نمایشنامه میروی یا نه؟ این را بگو. نمیتوانم، من نمیتوانم برادر، بخشیش. رفته یگان کاری ناخوب میکنم، بعد تو رسوا میشه. نمیتوانم. در کودکی میکردن این کارها را، اکنون مثل خر کلان شدیم، نمیشود. گوش کن آشنا، تو دیپلم اکتوری نگرفتی مگر؟ سالهای دراز از پی اکتوری نرفتی مگر؟ انا بعد فرصت به نمایش میرم، مهارتت رو نشان ده. با سر نکن، مرا فریب داده ایستاده ای. ضعیفیم رو استفاده مبر، زیرکی نکن. ولی وقتی گپ زدم همیشه لاف میزنی که از جان دیب مرا هیچ کس فرق نمی کند. فلان کنی بینم با میدان برو. هنرپیشه خوب بودنت رو کنی برآمده نشان ده. تو در حیات نقشی مرا بازی نکنی، کی رو بازی کنی؟ ولی هنرمند خوبم، هنرم را نشان دهم. همین خیر بگوی. هنر و مهارت یعنی گفتنی به جای تو نقش بازی کنم. تمام. قشایم را تراشم. ببین، نام این عدنان، سردار شعبه ما، و این چنین خسرم یعنی پدری عروسم، فهمم؟ بعضا آدمی خوب، بعضا آدمی شیرین، بعضا گیزدن، یعنی در هر حالت هر خیل است. از خودت وابسته است. این علی در گروه همان از همه دیده جوانتر است. در مکتبی تربیوی بزرگ شده است، ولی جوانی نازک طبیعت نیست. پسری خوب است. انا این شخص زیبایی که در بین است اکای محمد، او صاحبی 3 فرزند است. آخر هر ماه همیشه خراجاتش را حساب و کتاب میکند. از حساب دیگران خوردن را دوست میدارد. فهمیدی؟ این اصلیه. در شعبه ما مثل من کمیسر است. گرچند چهرهش در اینجا نمایان نیست، ولی خود را همیشه دانا میگیرد. با من هرگز یکدیگر فهمی کردن نمیتواند. فهمیدی؟ کنی بین به تو مانند شدم؟ بله مانند شده همه چیز به تو جویده است. این شناسنامه، این سلاح، از جا انده جون پس میخواد کن. این خیل حرکت های ناجا نکن، بیعقلی نکن. همین خیل بود. تو این خیل نمی کنی مگر؟ من میکنم اون، ولی تو نکن میگویم. شد تمام. فهمیدم. به این هم یک شب جای تویم. بی پروا باش برادر. گیر، این تلفن من در دست تو است. رقمم رو ثبت کردم. یگان چیز شد زنگ زن. همش رو فهمیدی؟ تمام شد برادر. دیگر جای ترسش نیست. یگان حادثه ناخوش در حال و تو زنگ میزنم. تمام فهمید. تو با کجا میروی این خیل؟ پنهانی میروی در دستت جزدان؟ من از پس یک آدم وقتهای زیاد است که نظارت میبرم. این شام بسیار به اون نزدیک خواهم شد. فهمیدی؟ تنها میروی؟ این کارت خطرناک نیست مگر؟ همراهت کسی هست؟ برادر این کاری مخفی است، نباید کسی از این خبردار شود. در نبودن تو حادثه های ناخوش رخ داده بود. پگاه میفهمم. پگاه سهر همش رو نقل میکنی. میلش بسیار خوب. میلش بین کاری فراموش کنم. این رو به یاد آوردی؟ وقتی که با مکتب تئاتری میرفتم و من دادی. این رو به من امانت داده بودی. امانت رو بگیر. اکا جان این رو از توی چرمه ساختم. این رو برای تو امانت میدیم. همیشه با خودت نگه دار. وقتی که آمدم با من میگی مارش یونس خودت رو احتیاط کن اکا جان. مارش ایگید خودت رو نگاه کن. باگون که جنگ نکن. برادر بخشید اگر من جنگ نکنم آرام نمیشوم. ایکه بیا یک صورت گیرم. وای این رو چه نگاه داشتی؟ نپرتافتی رو میپرتافتن؟ چی ها میگوی برادر؟ این امانتی تو بود. حالا که این رو به تو دادم از خودت دور نکن.
نگاه کن. سراغه مکانی که نمایشنامه میگذارد اینجاست. در نویگاتور هست. ماشین اتومات نیست اما رانده میتوانی ها؟ ای برادر، در اصل راندن باشد میرانم. تو باوری داری؟ ببین من 15 سال میشود حالا هم انگلیسی را خوب نمیدانم، خودم را گم میکنم، یعنی همه این کارها را برباد میدیم. گفته میترسم. تو باوری داری به این برادر؟ کسی را نمیشناسم. مشکلی نیست، نترس. به این هم نامهایشان را به بالایشان نوشته بودم. تو تمام؟ ببین یونس، در حیاتم بار اول از تو یک چیز خواستم. این را اجرا کن. رود و اگر من دیرتر آیم تا آمدن من خودت را به کسی آشکار نکن. فهمیدی؟ گوش کن، آشکار نکن. تمام فهمیدم. تو هم خودت را احتیاط کن برادر. مرا به آتش نپرتاب برادر. میلش؟ اوه، موتورسیکل زیبا بوده است. از رفیقم گرفتم. امانت است. کار را بود کرده برمیگردم. یونس، هرگز خودت را فاش نکن. میلش؟ خیر میلش. ای برادر، اقلا این را چه خیلی استفاده بردنش را به من نشان میدادی. خدا توبه. میدانی اگر زنم در اینجا بودنم را خبردار شود با خودو که مرا میکشد. وصیت را ببین. آقای محمد، این جایها برای شما نیست، برای ما، برای میزن ها است. یا خدایا توبه. چخیل استی زیبویک؟ این شما تنها هستی. اگر خواهی تنهایی را یک جایم میگذرونی ما چی گفتی؟ وای مگر من در یگان بانکار بکنم با عقل شب. اینها رو ببین، اگر از 3 جای معاش گیری برای اینها نمیرسد. کاسمتیکا و لباس های پوشیده اینها رو ببین. کمیسر اصلیه. علی خواهرم، این کس همکارم اکای محمد. از شناسایی شده. خوش آمدی خواهرم. این باشد علی. از شناسایی شده. من هم شد شدم. ماشاءالله بسیار چهره خندان داری، مثل اپاد نیستی؟ افسوس اکم. راست میگویم مگر برای خندیدن تو باید پول بدیم یا خنده کن آخر؟ اکای بسیار نپرسید، علی ما رو با زور به اینجا آورد. با خدا نمیدونم چی گویم، اما اکای محمد راست میگوید. حیات کوتاه است، خندیدن لازم، خوشحالی کردن لازم. یعنی اون خنده های زیبایمان را نباید دریغ داریم. انا روزنامه نگاره که بسیار مقاله خوب می نویسد در آنجاست. من رفته او را ببینم، بسیار مخلصی او هستم. کنی بینشین، نام آن روزنامه چی بود؟ با خدا من نمیدونم. در میگیرم. شد تمام. یونو ساکین باش. از عهدهش میبرای حتما. از عهده همه کار میبرای تو. این کیست؟ دستش رو میجنباند. صورت کنی. نام این عدنان، سردار شعبه ما. و این چون این خسرم، یعنی پدری عروسم. فهمه؟ بلا زند همینش نمیرسید. میایم بیا. چیکار کردی؟ کارها رو حل کردی؟ به هر حال حل کرده آمدی ها؟ بله. کدام کار؟
تو مگر فراموش کردی؟ گفته بودی که یک کار مهم دارم. بس انا میفهمم گفته بودی. البته حال کردم. در نهایت باید اینجا می اومدم. راستی که من دیگر علاج نداشتم. در نمایشنامه سنم اشتراک باید میکردم شرطا. آیا از کامیراهای نظارتی یگان چیز پیدا کرده؟ بله بعضی چیزها رو یافت کردیم. نه نکردیم. یافتیم. مثل که یافتیم یا نیافتیم نمیدونم سردارم. چی ها میگوی پسرم؟ به من نگاه کن. تو یگان چیز نوشیده ای مگر؟ نه سردارم، مگر این طور می شود. من نمی نوشم. مرا می دونید که در وقت شام من نمی نوشم. من خودم را نگاه داشته می توانم. غیر از این من در این مسئله بسیار سختگیرم سردارم. شما باور کنید به من. تمام میگی چیکار میکنی بکن، فقط مرا در نزد رفیق خانم شرمنده نکن. این خیل باشد من نزد سنم می روم. هر طور که نباشد نامزدم است. شامتان بخیر. شامتان مایلش میرم. कदमों में सांस वार दे, रब से ज्यादा तुझे प्यार दे, रब मैनू माफ करे, रब्बा खैर या हाय मैनू माफ करे। रूप तेरा सोना सोना सोनी तेरी पायल, छन छना छन ऐसे छन के कर दे सबको घायल, कह रहा आंखों का काजल इश्क में जीना मरना। میگیدو با پیشت نگاه نمیکنی از برای خدا، قریب با بالای سرم میبر اومدی. بخشش زیاد اصلیه بود همیخیل نه؟ نه تو از اون طرف آمده ایستاده بودی مرا ندیدی و من هم از این طرف آمده ایستاده بودم تو را ندیدم. روشم به صورتگیر بود که یکدیگر رو زدیم. شاید دلهایمان نزدیک باشد. یا خدایا بخشش یک لحظه ایستا میبخشه ایستا پاکیزه شد تمام من خودم میکنم. به این هم این شام بسیار عصبی هستم. چی شد؟ کی عصبهایت رو خراب کرد؟ چی رفته حال کنم میگویی؟ یگید تو مرا مسخره کرده ایستاده. چی؟ از این حالت خودت خوشحالی ها؟ در بین این قدر آدمی زیاد مرا مسخره میکنی. تبریک میکنم. رحمت کد نبود. نه اصلیه چگونه که وعده دادیم اومدیم پیکاس، مالی ما آماده است. تو مگر پولت را آماده کردی؟ قاعده رو میدونی، اول پول بعد مال. خدایتا و بسیار دختری زیبا. یگید چرا این را همیشه میرانجان نبود نمیدونم. وای یگید در اینجایی؟ وای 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 این لباس های شیک رو بینا چه خیلی زیبا ها؟
اکی محمد چه خیلی حساب و کتابی آخری ما رسید آخری انشالله یگان مشکلی نیست علی تو در مکتبی تربیوی خوانده ای ولی اون خیلی نمی نمای دوستم تماما دیگری به خدا یعنی همین خیلی بودن لازم چون که تقدیری ما چی میشه چه خیلی معلوم نیست رفیقان یگان چیز نوشیده باشد عجب برای دختر آب ریزاندم به خدا شرمنده شدم تو درباره کی گپ زده ایستاده ای؟ چی؟ آب رو بروی سنم ریزانده بکر نه بروی اصلیه یعنی وای یک دیگر رو ندیده بروی هم افتادیم در دستم استکانی آب بود بالایش ریخت لباسهایش افلاس شده یعنی اینجا نمایشنامه است برای دختران بسیار جای مهم است خودتان این را خوب میدونید کمیسرم شما جدی هستید یعنی شوخی ندارید در حقیقت وجدانتون عذاب میکشد نه جانم در اصلیه به من موافق است یعنی نیست این خیلی گفتنم رو گوش نکنید کاش بالاش همش رو میریختم لباسهایش رو بدتر میشد اما البته در بین مردم خوب نشد که با بالاش آب ریزانده وگرنه خودتون میدونید که من از رنگ و روی وی بیزارم او رو بد میدونم انیق و شراب نوشیده است بیه زودتر رویم که نمایش سر شد بله میرویم نمایش زیبا ها؟ چه خیلی آدم باشد این چیزی نگفتیم نمایش زیبا گفتم تمام من فراموش کردم که به شما بگویم اون دخترچه‌ای که خواست تدقیقش کنم نامش امی نبوده است همراه بیبی‌اش زندگی میکرده است کدام دخترچه؟ کمیسرم شما گفته بودید که 8-9 ساله دخترچه‌ای که بسیار گپ میزند 8-9 ساله دخترچه‌ای که بسیار گپ میزند بله نامش امینه بوده است مگر فهمو خدا از تو راضی باشد علی رحمت همش رو فهمید کمیسرم اون دخترچه کیست جگان کاری مهم است مگر نه علی آنقدر چیزی مهم نیست ولی البته که برای خودش مهم است این رو یک طرف گذار و ببین اینها رو تماشا کن لذت ببر رحمت من در کلم نوشته ماندم رحمت تو گفته بودم اگر با این نمایش برای من تو را میکشم حیاتت را میسوزانم تو گوش نکردی خواهش میکنم مرا از دست این دیوانه نجاتی دمت را گیر خاموش باش دمت را گیر یا با من میروی یا در اینجا میکشم خدایا این مرد در حقیقت دیوانه بوده است از جایت نجوم
باش خاموش. یا با من میروی یا در اینجا میکشم تو را. هم خودت رو و هم من رو شرمنده کردی. من چند بار با تو گفتم که به این نمایش نروه. از این بابت از خانه برای من تو رو میکشم. فهمیدی مرا؟ دختر را رها کن، مال تو نیست. با این کاری کردت به جای نمیرسی. سلاحت را گذار. تو کاردار نشو. من خواهرم را گرفته از اینجا میروم. تو کار خودت کن. فهمیدی؟ اصلیت تو کاردار نشو. کاردار نشو. خدا را کمک کنه. کمیسرم شما در اینجا چیکار میکنید؟ چیکار کنم؟ اون آدم دیوانه بود است. بینار این توگمچه رو زیر نکرده سلاح نمیپرونم. کدام توگمچه؟ کدام؟ آفرین به تو. من تو رو سنجیدنی بودم، میدونی یا نه؟ نباشد خودم میدونم. گوش کن برادر، آرام باش. اینجا مسئله عائلویست میدانم. با خوبی این را حل میکنیم. این با سلاح نمیشود. تمت را گیر. نکنی این کارا. میپرانم. و خدا صدایش رو شنیدم. تیر از خاشم شکیده گذشت. بیپران او را. دیوانه است. بیپران. کمیسرم این آدم دختر رو میپراند. بیا یکون کار کنیم. چی کار کنم؟ از برای خدا چی کار کنم؟ چی دانم کمیسرم؟ شما از من نمیپرسیدید که در حال به حرکت میدار اومده. حرکت؟ چه حرکت؟ کدام حرکت؟ نمیدونم. در هوا پریده خودتون رو تاب داده حرکت های عجیب میکردید. آن رو میگویی تو؟ حرکت شاهانه. اینجا میکنم ولی زین پایه ها مستحکم نیستن و اصول هایم جا و مکان خودش را دارد. یگید پسرم تو چی نقشه داری؟ کدام نقشه؟ چی نقشه؟ چی ها میگویی؟ تو چی ها میگویی؟ یعنی گفتنی هستم که سردار یک نقشه دارم اما حاضر آن را فهمانیده سری شما را گرنگ نکنم. تو چی ها میگویی یگید؟ خودت را به دستگیر یگید. بند در کار سردارم. بند در کار است. چه بند؟ تو چی ها میگویی یگید؟ بند را گرفته از بالای سیم کشاله شده. او را میزنیم. یعنی سردارم از برای خدا مرا به گپ نگیرید. باید کاری کنم. کمیسر شما پایان را برید. علی رفتیم. تا اینجا بود از راهی تو پیکس. خیز کنی خیز. نکنید. نگوریز. ایستا. شما یک دیگر فهمی کردن نمیخوام. تنها خواهرم را گرفته از اینجا میروم. ای بلا سند. این آدم همه رو میکشد. به خدا همه رو میکشد. بیا کاری کنیم. تمام شد. تصمت رو خشد. بی عقلانه نگاه نکن. زود باش. کمیسرم تصمیم رو چیکار میکنه؟ زود باش. صبر کن میفهمونم. عالی پستی مر بود است نمیکنه. این تسمه رو بالای بند میگذاری. این خیل میداری بعد خود رو میپرتایی. وای با بالای آدمی سلاح دار میزنی پیش طرف. زود باش شیر بچه من. تو این کارو میتوانی. زود باش. کمیسرم شما گفتنید که من از اینجا بپرم. نه چی من بپرم؟ از قد و بست خود شرم کنی. یک بچه کلان عیب است. ای برادر است برای خدا مرا بفهم. پریدن باشد میپرم اما من جراحی دارم. تو میپری. زود باش. کمیسرم اینجا بسیار بلند است. چه بپرم؟ من نمیگویم که تو خودت رو پرتاب. این سو گذر تماشا کن. نگاه کن. این خیل میداری مستحکم بین تناب میدی و بابا برآمده. یا خدایا. شاید نجو بپرانم. یگید خوب هستی؟
خوبم سردار. از بینیم کمی خون میرود و تمام. استاپ نجوم دستت رو متشکر. Sanki hiç dert yokmuş gibi. Battık madem en dibine. Fark etmez mevzu bende. Elimde silah belimde rozet. Tam daldım mevzu içine. Ama artık daraldım be. Neredesin birader? Neredesin birader? سر و کار میگرفته بوده ایم نیاکنون خوبم کمی بینیم خون آمد دیگر همش خوب است. این گذرنده است میگذرم. تو قهرمانی من هستی. یعنی جای واهیمش نیست. ما وظیفه من رجا. یک چیز گویم. بیا شب به خانه تو رویم دل خوشی کنیم. خانه من؟ ها؟ نمیشود. میشود؟ نه هرگز نمیشود. بینی من مثل که شکسته است. یک دو روز استراحت کنم بعد یکم فکر میکنم. در این حالت نمیخوام تو را ناراحت کنم. یکی تو خوب هستی؟ خوبم اکا خوبم چیزی نیست. کمیسرم همه کارو حل کردیم. جنایتکارو سپاریدیم بیاناتش رو بچه ها میگیرن. بسیار خوب کردید علی. امشب یک حالتی عجیب داشتی ها؟ اگر تو از بالای سیم پرواز نمیکردی این آدمی هیگید نیست میگفتم. بله خیلی عجایب بودم. چند روز شد که بیمار بودم. دندان عقلم برآمده است. خواطیر بودم. کمیسر اصلی کجا گم شدن؟ خواهرش در برش بودن کجا رفتن؟ خواهرش را با تاکسی سوار کرده می آید. اصلیه من تو را می جویم. کمی گپ زنیم. یگید درباره مسخره بازیات نقل کردنی باشی خوب درش شروع نکن. یعنی با واسطه سیم خودت رو پرتافتن کاری خوب نبود. نه آخر چی؟ من لباس تو رو آب ریزانده افلاس کردم که یعنی عذر پرسیدنیم. عذر زیاد مرا ببخش. تو خوب هستی؟ سرت رو در یگون دیوار زده ای مگر؟ چی شد؟ از یگون جا افتیدی؟ چیزی هم ننوشیدی؟ ننوشیدم. یا خدایا. این اصلیه بسیار یکلب است. با من هرگز ساز نمیگیره. البته یعنی من حالا به تو قصد دارم. این را فراموش نکردم و نخواهم کرد. یعنی تو را دیده عصبی می شدم. حتی کاش که از بالا تا پایان کرتت را آب ریزانده تر می کردم. اما در بین مردم خوب نشد. عذر می پرسم. یعنی میدونی بسیار بد رفتار هستی. به عقلی کونده هستی. فهمیدی؟ اصلیه تو نفهمیدی. این خیلی گفتن نمیخواستم. اصلیه
یگید؟ آمد. او در کجایی برادر؟ دیروز چه حادثه رخ داد میدانی؟ دخترک؟ کی رو دیدن میخواهی؟ دخترک؟ حالا هم دخترک ها؟ یا خدای تعالی چی گویم؟ خودت را خانم بانوشش میکنی ها؟ عجبا. این ناز و نوز است که تو کرده ایستاده؟ ما با تو شناسیم اگر؟ فهمو شد حزنم شناس بشویم. منم اینم چند روز پیش شناس شده بودیم، در روی دو پاشیده بودم، بعد تو با من آبی تزا خریدی. امینه خانم، امینه 8 ساله‌ای که پر گپ میزند و فکرم همون هستی. همین خیلی البته تو رو میشناسم، میدونم تو رو میدونم. اینجا چی کار میکنی؟ برای چی آمدنم رو نمیپرسی؟ خانه رو چگونه یافتی؟ با چی میخواهی؟ البته جانم، البته میپرسم. تو گپ زن کنی تو این خانه رو چگونه یافتی؟ چی خیلی یافتی؟ از من چی میخوایی باز؟ وای فکر کردم که من نسبت شما دغلانه رفتار کردم. نباید چنین میکردم. میدونم شما مرا به دختری قبول نمیکنید. البته برای من هم قبول کردن تو به دختری کار آسان نیست. قبول کردنم بسیار دشوار است. حتی قبول کردن نمیتوانم. شما باوری دارید که یک چکمک هستی؟ شما که چه خیلی عجایب می نمایید امروز. چی علاقه دارد؟ تو چه خیلی شوخی ها را از کجا برآوردی؟ این چه خیلی شوخی است؟ یا خدا یگی چکمک هستی یا نیستی؟ فلا البته من یگیتم. خدا چی گفت؟ شما بسیار عجایب می نمایید. نه چی؟ آنه که یکی چکمک نیستی. این دخترک رو بینه؟ با کجا می روی؟ این چی است؟ کنی تاب ده؟ دیروز با انگشتانات خوب تاب داده. کنی تکرار کن. چه خیلی؟ یعنی روچکه رو تاب ده؟ با انگشتم تاب ده؟ بله. اوف تمام شد. بینشین. خیر همش رو فهمیدی. من یگید چکمک نیستم. دوگانی کش هستم. یونوس چکمک هستم من. دوگانی کش؟ چی شد؟ معقول نشدم؟ پدر من برادر دوگانی کش هستنه؟ اوی چقدر رولی. این طور باشه تو امکی من میشوی یعنی؟ امکت میشوم. یعنی چی خیلی؟ یکی دختر داشته است مگر؟ چرا من خبر نداشتم؟ او چرا چیزی به من نگفت؟ هم بی خبر است. برای قبول کردنش مرا به دختری به او وقت لازم است. یک لحظه همینش کفایه است. از دیروز به سرم حادثه های عجیب می آیند. یکیش برآمده میگوید که من دختر یگید هستم، تو امکی من هستی میگوید کنی یگید بردار تلفن را صحبت کنیم. این خیلی نمی شود. دست نارس است. عملیات می روم. خدایا عملیات. به من گفته بود که امشب من به عملیات می روم. تو به جای من به نمایش رفت. سوختم. در عملیات حتما به سرش حادثه رخ داده است. من سوختم. اکنون من چیکار میکنم؟ اگر با او چیزی شده باشد من چیکار میکنم؟ به سرم بلا آمد. امک جان تو اول کمی آروم شد. شاید یکان سری مخفی داشته است. شاید در روح باشد، آمده ایستاده باشد. تو کمی آروم شد ولش. از برادرش یاری خواسته است که پولش شود. تو چه ها میگویی؟ من محو شدم میگویم تو با من افسانه نقل داری. آها تو راست گفتی. از راستی رسیده آمد. یک دقیقه برادر. در کجا میگردی ها؟ حاضر در را میکشایم. آها صبح بخیر کمیسر. صبح بخیر علی. خوش آمدی. علی آمده است. در این صبحی بر وقت تو در پشت در چیکار میکنی؟ کمیسرم برای شما خبرهای خوش دارم. اون دختری مدلی که از سوش رفته چی شد؟ برادر چی شد؟ مگر با او چیزی شد؟ نه کمیسر دختر خوب است. شما از من خواسته بودید که نوارهای کامراهای نظارتی اطراف ساحل و کشتی را تدقیق کنم.
چی شد؟ نوارها رو نیافتید؟ یک نوار هم پیدا نکردید؟ پیدا کردیم، حتی آدمی رو که جستجو میکردیم پیدا کردیم. پیدا شد آدم. کاری عالی کردی. اگر او را پیدا کرده باشید جستجو کردن لازم نیست. همین خیلی نه؟ بسیار خوب، بسیار خوب. یعنی اگر با امنیت رویم درباره اون آدم معلومات بیشتر میدیم به شما. با امنیت اگر رویم درباره او معلومات بیشتر پیدا میکنیم. یک دقیقه انتظار شد، کار تجلی دارم. میآیم یک دقیقه. سوختم من. با امنیت میگوید چی کنیم؟ لباسایم را عوض کردم، میآیم بگو. لباسایم را عوض کردم؟ یا خدایا مگر همین خیلی رو نمیدونم خودم؟ درباره یگید با او چیزی نمیگویم، همکارش است. آخر او هم پلیس است، دوست یگید است. باید این را با او بگوییم. البته با او این را میگوییم، اما اگر عملیات یگید مخفی باشد همش فوش میشود. اینقدر دون است. خدای تو پنهان شو تمام. بله علی، بخشش زیاد. در همون ترکم بود، رو کشتم، کمتر اونجا تازه کردم. راستی گپ روده های من کمی آواز دارن، همسایه خونه شونم. تمام به امنیت میرم. اون لباسایم رو از این شب عوض نکردم. حالا بوی بد میکنم، لباسایم رو عوض میکنم. تو آنجا منتظر شب با پایان رفته در ماشین انتظار باش. مایلش کمیسرم. تمام برم. خیلی تا بازدید. اوف، چه خیلی رو گفتی؟ چی کار کنم؟ خدایا بسرم همین آمد با او گفتم. تو این و آن را گذارو میگوید به امنیت رویم، چی کنم؟ علاج نداری. یعنی چه خیلی علاج ندارم؟ این حادثه ها را ببینم. پرگپ نگوی، من شنیدم. آی خدای صبر دی. دختری که به هوش اومد، کمیسر اصلی گفت که همراه او دیگر دخترها هم هستند. یعنی با واسطه این دخترها آدمان منصبدار رو شانتاژ میکنند. این خیلی بگوی. به تو هم من این رو میدونستم. وای، آدمی که در کامیراها افتیده است، با فکرم قاتل یوگی هم همون آدم است. در پشت گردنش یک رسمی مورز گفته بودید که این خیلی رسمی عجیب بود. بله، همین خیلی گفته بودم. من راست میگویم. رفتن نوارها را بینیم. یگان چیزی نو باز پیدا کرده با تو حتما میگویم. تو شاگردی منی کن. ببینید کمیسرم، در اینجا رویش رو با کاغذ پوشانده و بینو میدروید. بله. در اینجا باشد خودش رو فراش گرفته میگذارد. یک دقیقه در همینجا ایستو. اما نوارا پیش آورده میتوانی؟ پیش میارن کو؟ در فیلم ها میکنن کو؟ نوارا گرفته پیش میارن در فیلم ها آخر. میتوانم کمیسرم. یک دقیقه. این رسم مار نیست، حرفی ای است. در مابینش حرف ام، یعنی عشق و مرگ. عشق و مرگ. عشق و مرگ؟ چی؟ عشق و مرگ است وای. این در هندوستان یک مافیای مشهور است. یعنی این عشق و مرگ گفتنی است. یعنی در هندوستان است این مافیا. در هندوستان با زبان هندیگی کاینین می شود، با زبان ما عشق و مرگ. با خیر است لباسای تغییر یافتن. این چی قیافه است؟ یگان خواب دیدی؟ این وای، یعنی گفتم امروز همین خیلی پوشم. نزیبیده است؟ نه زیبیده است. معقول. یعنی مافیای کاینین.
سفید است و ببین بسیار شوق‌آور است. гуфтаҳоятон дуруст баромад. дар бораи мафияи коинаин маълумоти зиёд будааст. бале, яъне дар асл ин гурӯҳи ишқ ва марг, яъне мафияи коинаин бисёр гурӯҳи хатарноканд. мегӯянд ки ишқ баробар аст ба марг. ишқ ба марг баробар аст ва боз эътиқод. ин гурӯҳи хатарнок ба ҳеҷ чиз имон надорад, ҳеҷ чизро бовар намекунад. диққат кунед, гурӯҳи коинаин одамони бисёр хатарноканд. мафияи коинаин дар асл яъне мегӯянд худо вуҷуд надорад. дӯстам, ин хабарҳоро ту аз куҷо медонӣ? магар ҳиндустон рафта будӣ? ман не дӯстам, ҳиндустон магар не дӯстам, ман нарафтаму. яъне дар вақташ як вазифа доданд, оиди ин тадқиқот карда будам. дар бораи ин мафия бисёр чиз омӯхтам. яъне ин мафияро аз ҷиҳати ваҳшонияташон омӯхтам. रूप तेरा सोना सोना सोनी तेरी पायल छन छना छन ऐसे छन के कर दे सबको घायल कह रहा आंखों का काजल इश्क में जीना मरना насиби дастам. як ҳодисаи нохуш шудааст. аз он ҷо занг заданд ки як ҷасади сухтаро пайдо карданд. мегӯянд ки бо ҷинояте ки мо тадқиқ дорем робита дорад. яъне ҷасад ёфтанд. ҷасади сӯхтагӣ. хаб биём меравем. рафтем. ташаккур комиссар. тақрибан ин одам 30 сола аст. аз даруни кулбаи сӯхта як ҷуздон ёфтем. дар дохилаш дар бораи солеҳ сарвари ҳуҷҷатҳоро дарёфт кардем ва ҳамчунин дар наздикии кулба ин гарданбандро пайдо кардем. майлаш, ташаккури зиёд. инро ба ёд овардӣ? вақте ки ба мактаби театрӣ мерафтам ба ман додӣ. инро ба ман амонат дода будӣ. амонатро бигир.